سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. توی این ویدیو میخوایم یک نوع بافت پیکسلی زیبا رو با همدیگه ببافیم که از روی نقشه بافته میشه و هر کدوم از مربع‌های نقشه یک موتیف مربع هست که ما دونه دونه میبافیم و در حین باف به همدیگه وصل میکنیم. اینم پشت کار هست. شما بعد از اینکه بافتتون تموم شد این نخهای اضافی رو ما بین بافت پنهان میکنیم و قیچی میکنیم. ولی یه نوع دیگه هم میتونیم ببافین که اگه میخواین کارتون ضخیم تر بشه 2 تا از این کار رو میبافین و بعد روی هم قرار میدین. دو پشت هر کدوم باید روی هم قرار بگیره که هر دو سمت کارتون روی بافتتون باشه و بافت زیبایی داشته باشه. و نکته هم که اینجا داره این هست که شما وقتی که میخواین این دوتا رو روی هم قرار بدین، برای اینکه قشنگ روی هم قرار بگیره باید دو طرف بافتتون قرینه باشه. یعنی شما این اول یک سمت بافتتون رو که از روی نقشه میبافین، سمت دیگه بافتتون باید قرینه باشه. همطور که میبینید بافت من الان قرینه هست. به این صورت این دوتا روی هم قرار میگیره. من نقشه بافت رو همینجا به صورت قرینه براتون میذارم، ازش اسکرین شات بگیرین و از روی همین که ببافین درست میشه. نکته خاص دیگه ای نداره، بریم که با هم دیگه ببافیمش. برای بافت موتیف مربعمون ما اول حلقه جادویی میزنیم. به این صورت نخ رو ضربه در روی هم قرار میدیم، با این انگشتمون نگهش میداریم. قلاب رو میبریم داخل حلقه، نخ میگیریم میاریم بیرون، یه دونه زنجیره میزنیم. برای بافت رج اول ما شروع بافت باید 3 تا زنجیره داشته باشیم. یه زنجیره رو که اینجا داریم، 2 تا زنجیره دیگه میزنیم به عنوان یک پایه بلند. 2 تا پایه بلند دیگه توی حلقه جادویی میبافیم که در مجموع میشه 3 تا پایه بلند. بعد 2 تا زنجیره میزنیم، 3 تا پایه بلند دیگه داخل حلقه جادویی میبافیم. بعد دوباره 2 تا زنجیره میزنیم. ببینید الان 2 تا این بافت تکرار شده، 2 تا دیگه تکرار میکنیم که در مجموع باید 4 بار این بافت تکرار باشه. 3 تا پایه بلند داخل حلقه جادویی و بعد 2 تا زنجیره. دوباره 3 تا پایه بلند داخل حلقه جادویی و در آخر 2 تا زنجیره میزنیم. حالا این نخ رو محکم میکشیم تا کارمون جمع بشه. حالا میایم توی سومین زنجیره‌ای که اول رج زدیم پای شلال میزنیم و کارو وصل میکنیم به این شکل. بعد نخ رو قیچی میکنیم و از همینجا میبریم طرف پشت بافت به این شکل. الان موتیف مربع ما کامل شد. حالا طبق نقشه این اولین موتیف ما هست. اولین موتیف ما کامل بافته میشه، موتیف های بعدی به هم وصل میشه و الان من میخوام این موتیف رو ببافم و در حین بافت به موتیف اولم وصلش کنم. برای بافت موتیف دوم ما دوباره حلقه جادویی میزنیم و ضلع اول رو میبافیم. یعنی الان من اینجا 3 تا زنجیره رو که زدم، 2 تا پای بلند داخل حلقه جادویی میبافم و اینجا ضلع اول رو من بافتم. بعد میام یه دونه زنجیره میزنم. حالا میام داخل این فضای 2 زنجیره‌ای که اینجا توی این مربع داشتیم میخوام وصل کنم. میرم داخل فضای 2 زنجیره‌ای، نخ میگیرم میارم بیرون، یه دونه پایه کوتاه میبافم. حالا ما اینجا توی این فضاها 2 تا زنجیره میزدیم دیگه. یه زنجیره من اینجا اول کار زدم، یه زنجیرم همین پایه کوتاه حساب میشه. ضلع دوم رو داخل حلقه جادویی میبافیم. 3 تا پایه بلند، 1 2 3 و دوباره میخوام بیام به این گوشه وصلش کنم. پس یه دونه زنجیره میزنم، میام داخل این فضای 2 زنجیره یک پایه کوتاه میبافم که میشه زنجیره دومم و ضلع سوم رو دوباره اینجا داخل حلقه جادویی میبافیم.
و ضلع چهارم رو هم دیگه جدا داخل همین حلقه جادویی میبافیم و به جایی وصل نمیشه. پس 2 تا زنجیره میزنم، میام 3 تا پایه بلند داخل حلقه جادویی میبافم. در آخر هم 2 تا زنجیره میزنم و وصلش میکنم به سومین زنجیره‌ای که اول رگ زدم به این شکل و بعد نخ رو قیچی میکنم. خب ببینید من الان این دوتا رو بافتم. الان طبق نقشه باید این موتیف رو ببافم و وصل کنم به این بافتم. پس الان من میخوام اینو ببافم. برای بافت این مربع اول حلقه جادویی میزنیم و بعد ضلع اول رو داخل حلقه جادویی اینجا میبافیم. ضلع اولم 1 دونه زنجیره میزنم و بعد میام اول باید به اینجا وصلش کنم بعد به اینجا. پس میرم داخل این فضا و 1 دونه پایه کوتاه میبافم. ضلع دوم رو داخل حلقه جادویی میبافم با 3 تا پایه بلند. دوباره 1 دونه زنجیره میزنم و میام داخل این فضا با پایه کوتاه وصلش میکنم. ضلع سوم رو دوباره داخل حلقه جادویی میبافم. بعد 2 تا زنجیره میزنم. ضلع چهارم هم داخل حلقه جادویی میبافم. 2 تا زنجیره و حالا وصلش میکنم به سومین زنجیره‌ای که اول رج زده بودم به این شکل و نخ رو قیچی میکنم. این نخ وسط رو محکم میکشیم تا کارمون جمع بشه و ببینید الان به این صورت شد. حالا مربع دوم رو من در حین بافت اول به اینجا وصلش میکنم بعد به این گوشه و به این موتیف. خب برای موتیف وصل موتیف سوم و بافتنش میایم اول ضلع اولش رو میبافیم. بعد 1 دونه زنجیره میزنیم و اول باید به اینجا وصلش کنیم. پس داخل این فضا 1 دونه پایه کوتاه میبافم. ضلع دوم رو داخل حلقه جادویی میبافم. یه دونه زنجیره میزنم. بعد به اینجا باید وصلش کنم داخل این فضا 1 پایه کوتاه. بدون اینکه زنجیره بزنیم داخل این فضا هم 1 پایه کوتاه. اینجا ببینید من اینجا 1 پایه کوتاه زدم. دوباره داخل این فضا هم ببینید داخل این فضا هم باید 1 دونه پایه کوتاه بزنم. پس 1 دونه پایه کوتاه هم اینجا میزنم. بعد میام و ضلع سوم رو داخل حلقه جادویی میبافم. بعد دوباره 1 دونه زنجیره داخل این فضا 1 پایه کوتاه و ضلع چهارم رو داخل حلقه جادویی میبافم. در آخر هم 2 تا زنجیره میزنم. این نخ رو محکم میکشم تا کارم جمع بشه و میام داخل سومین زنجیره‌ای که اول رگ زدم بست میزنم به این شکل. ببینید الان این مربع سوم ما اول اینجا وصل شد و بعد اینجا وصل شد. حالا دوباره میخوایم این موتیف رو به این موتیفمون وصل کنیم. من الان باید اینو وصل کنم به موتیف بعدی. پس ضلع اولش رو میبافم. یه دونه زنجیره میزنم. اول باید به این فضا وصل شه بعد به این فضا. پس داخل این فضای 2 زنجیره‌ای 1 دونه پایه کوتاه میبافم، وصلش میکنم و ضلع دوم رو داخل حلقه جادویی میبافم.
بعد دوباره یه دونه زنجیره میزنم. حالا باید به این فضا وصلش کنم. میام داخل این فضای 2 زنجیره‌ای یه پایه کوتاه میبافم. بعد دوباره ضلع سوم رو داخل حلقه جادویی میبافم. بعد 2 تا زنجیره میزنم. ضلع 4م رو هم داخل حلقه جادویی میبافم و 2 زنجیره آخر این نخ رو محکم میکشم تا کارم جمع بشه و داخل سومین زنجیره رج پایه شلال یا پایه وصل میزنم. به این شکل. ببینید الان این ردیف تا این آخر بافته شد. حالا برمیگردیم این موتیفی که اینجا اضافه شده رو میبافیم. حالا برای وصل کردن این موتیف دوباره من ضلع اول رو بافتم، یه دونم زنجیره زدم. حالا اول باید به این گوشه وصل کنیم، بعد به این گوشه. پس میام داخل این فضا و پایه کوتاه میبافم. ضلع دوم رو داخل حلقه جادویی میبافم. یه دونه زنجیره میزنم. حالا به این فضا وصلش میکنم با پایه کوتاه. ضلع سوم رو داخل حلقه جادویی میبافم. 2 تا زنجیره. ضلع 4م رو هم دوباره داخل حلقه جادویی میبافیم. دو زنجیره آخر رو که زدم این نخ رو محکم میکشم تا کارم جمع بشه و بعد میام داخل این زنجیره سومی که اول رد زدم پایه شلال میزنم. نخ رو قیچی میکنم و ببینید الان ردیف دوم کامل شد. حالا بقیه ردیف ها رو به همین شکل میبافیم. نقشه هم باید هر دفعه از همون سمتی که همیشه میخونید شروع کنید. الان من از سمت چپ شروع کردم. این مربع اولم بود. بعد موتیف دوم دوباره میام ردیف دوممون دوباره از همین چپ شروع میکنیم. اول این موتیفی که اینجا وصل میشه بافته میشه، موتیف بعدی و بعدی، بعد برمیگردیم این موتیفی که اینجا اضافه میشه رو میبافیم. ردیف سوم دوباره به همین شکل. اول این موتیف رو میبافیم، بعد اینا رو بهش وصل کنیم تا آخر، بعد برمیگردیم این موتیف رو به این موتیف وصل میکنیم. دیگه به همین شکل طبق نقشه پیش میریم تا بافتمون کامل بشه. حالا میخوام طریقه وصل کردن این دوتا به هم رو بهتون نشون بدم. باید پشت هر دو طرف روی هم قرار بگیره به این شکل و بعد با پایه شلال به هم وصل میکنیم. اول میایم نخ رو گره میزنیم، بعد از اینجا هر رنگ رو پایه های هر رنگ رو باید با نخ همون رنگ به هم وصلش کنیم با پایه شلال. به این شکل میام از داخل این فضای 2 زنجیره‌ای و فضای 2 زنجیره‌ای بافت پشتی این نخ رو میگیرم بیارم بیرون با رنگ سفید. حالا هر پایه رو میگیرم و پایه شلال میزنم و به هم وصلش میکنم. ببینید به این شکل باید دقیقا روی هم قرار بگیره و هر پایه از هر دو تا بافت رو میگیریم. ببینید این بافت اولمون اینجا هم میشه پایه بافت بعدی که روبروی هم قرار دارن. بعد نخ میگیریم میاریم بیرون. حالا از حلقه روی قلاب ردش میکنیم و به اصطلاح پایه شلال میزنیم. به همین ترتیب 2 تا قسمت رو به هم وصل میکنیم. پایه هایی که روبروی هم قرار میگیرن با پایه شلال به هم وصل میکنیم. به هم ترتیب این بافت رو تکرار میکنیم تا به پایان رنگ سفیدمون برسیم.
خب تا آخرین پایه از رنگ سفید که این کار رو انجام دادیم، حالا رنگ بعدی نخش رو میاریم، اول یه گره میزنیم، بعد اینجا میایم داخل پایه بعدی از رنگ بعدیمون و بعد این نخ رو میندازیم روی قلاب و از روی این حلقه روی قلاب ردش میکنیم و به ترتیب هر دو تا پایه هر دو قسمت رو با پایه شلال به هم وصل میکنیم. به این ترتیب دو تا بافت به هم وصل میشن. به این شکل. ببینید قشنگ روی هم قرار گرفتن و هر رنگ رو با نخ همرنگ خودش شلال بزنید که بافتتون قشنگتر بشه. اینم از آموزش امروزمون که در حین بافت مربع رو به هم وصل کردیم و این کاپ کیک زیبا رو خلق کردیم. توی آموزش بعدی هم میخوام این هاتونچه زیبا رو آموزش بدم که چطوری موتیف ها رو بزرگتر کنیم و در حین موتیف های بزرگتر رو به هم وصل کنیم، یا اینکه جدا جدا موتیف ها رو ببافیم و با نخ و سوزن در آخر به هم وصل کنیم که به درد بافت های بزرگتر مثل رو تختی، پتو، شال مبل و اینها میخوره. پس اگه دوست دارین این آموزش هم براتون بذارم، آموزشی که الان بهتون دادم رو حمایت کنین و من ببینم که علاقه دارین تا آموزش بعدی هم براتون بذارم. امیدوارم که این آموزش هم دوست داشته باشید ببافید و لذتشو ببرید. خدا نگهدار.